نام خداوند بخشنده مهربان. سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. ویدئوی دوم مینی دوره قانون گلدون، قانون طبیعت. ما در این ویدئوی آموزشی میخوایم با همدیگه پیدا کنیم چه قوانینی بر این طبیعت زیبا حاکمه که بر انسان هم به عنوان اشرف مخلوقات و جزئی از این طبیعت حاکمه تا بتونیم زندگی بهتری رو با کیفیت بالاتری تجربه بکنیم. قانون اولمون در باب مقایسه کردن ممنوع بود. به صورت خلاصه راجع به این صحبت کردیم که نباید خودمون رو با دیگران مقایسه بکنیم، چرا که این اصل بسیار زیبا در طبیعت هم صادقه. ما باید خودمون رو با گذشته خودمون مقایسه بکنیم، با خواهرمون، با برادرمون، با همسنمون، با همدانشگاهیمون نباید قیاس بکنیم. گذشته ما بهترین خطکش جهت قیاسه و ارزیابی این که در گذشته چیکار میکردیم در حال حاضر انجام نمیدیم و حالمون بدتره، یا اینکه در گذشته انجام میدادیم در حال حاضر انجام نمیدیم حالمون بهتره. یک خطکش بسیار درستی بود جهت اصلاح مسیر که ما کدوم مسیر رو تو زندگیمون طی بکنیم، چه ورزشی رو انجام بدیم، با چه کسی در ارتباط باشیم، چه مدرک تحصیلی رو بگیریم، چه رشته‌ای، چه کاری، چه حرفه‌ای، چه پیشه‌ای رو در پیش داشته باشیم. اصل دوم ما مربوط میشه به خاکت رو پیدا کن. هر گلی، هر موجودی، هر گیاهی در این دنیا یک خاکی داره. این گل خاکش با خاک کاکتوس متفاوته. حسن یوسف خاکش با خاک دیگری متفاوته. تمام گلها خاکشون با همدیگه متفاوتن. مخصوصا زمانی که کوچک هستن اهمیت خاک بیشتره. مخصوصا زمانی که میخوایم بیشترین منفعت رو ببریم، بیشترین رشد رو ببریم، بیشترین استفاده رو بکنیم، خاک بسیار مهم میشه. جالبه بدونید که در علوم مالی زمین به عنوان یک دارایی هستش که مستهلک نمیشه، اما یک استثناء داره. استثناش چیه؟ آفرین، زمین کشاورزی مستهلک میشه. پس خاکی که بخوایم توش بهره‌وری کشاورزی بکنیم مشمول استهلاک میشه، مستهلک میشه. اگر من میخوام برنج بکارم هر چند سال یک بار بایستی یک حالی به خاکم بدم، بایستی یک اوورهالی انجام بدم، بایستی یک هزینه‌ای برای خاکم بکنم. خاک من بسیار بسیار حائز اهمیته. این اصل بسیار مهم در خصوص تک تک ما انسان ها هم صادقه. زمانی که افراد تصمیم به مهاجرت میگیرن و این کار رو تو سنین بالا انجام میدن، با اینکه اکثر استانداردها و خواسته هایی که داشتن برآورده شده، ولی باز میگن چی؟ هیچ جا کشور خودمون نمیشه. این علت اصلیش به خاطر همین قانون زیبای خاکمونه. ما توی خاکی پرورش پیدا کردیم، رشد پیدا کردیم، بزرگ شدیم، با اون خاک خو گرفتیم. نمیتونیم خاکمون رو عوض بکنیم. حالا خاک عوض کردن تو زندگی ما صرفا معطوف به بحث مهاجرت نیست. میتونه در حد یک شهر هم باشه، در حد یک روستا هم باشه، در حد یک کشور باشه، در حد قاره باشه، میتونه خیلی ریزتر باشه. من به عنوان یک انسان رشته تحصیلیم هم خاکمه، چون دارم ازش تغذیه میکنم. اگر من رشته تحصیلیم رو دوست نداشته باشم، دقیقاً مشابه همون زمانیه که یک گلدون گل گرفتم و خاک اشتباه داخلش ریختم. رشد نمیکنه، از بینم میره. ولی گل 6 ماه زمان میبره از بین بره، ما 60 سال زمان میبره از بین بریم، ولی جفتمون از بین رفتیم و جفتمون زندگیمون رو باختیم. اگر من رشته‌ای که دوست دارم رو، این فکر نکنید این ور اونور نگاه میکنم دیوونم و این پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روزم، پرسنل رو دارم نگاه میکنم پیرشی به خدا. اگر من میبینم که رشته‌مو دوست ندارم، دانشگاهمو دوست ندارم، محیط زندگیمو دوست ندارم، باید بیام اینا رو پیدا بکنم. اگر نمیتونم اون فضایی که مهیا شده راحت بخوابم، اینا همه خاک منه، اینو باید تغییرش بدم.
اگر نمیتونم با یه شخصی توی محیطی توی شرکتی پرورش پیدا کنم بزرگ بشم، باید اینو تغییرش بدم. خاک یکی از چیزهایی هستش که باهاش در ارتباط گل. بنابراین هر چیزی که انسان باهاش در ارتباطه میتونه خاکش باشه. وقتی من با ماشینم نمیتونم خوب بگیرم یکی بشم بستر آرامش و رفاه و کیفیت و پس اونم میتونه خاک من باشه. هر چیزی که من باهاش در ارتباطم میتونه خاک من باشه و من به شدت باید به چیزهایی که خاکم هستش توجه کنم که آیا این خاک من هست یا نه. انسان‌ها یه اشتباهی میکنن، میان میبینن یه سری از گل‌ها یه سری از گیاها دارن خیلی خوب رشد میکنن، میبینه پسرمون رفته پزشکی خونده دانشگاه تهران، چقدر موفقه، چقدر نمرات عالی، چه درآمد خوبی، چه همکارای خوبی، چه رفقای خوبی، چه زندگی خوشحال و خوشنودی، چه موفقی. میگه بذار منم برم همون کارو کنم. داری خاک اشتباه انتخاب میکنی. این خاک برای این گل خوبه، این خاک برای گل دیگری خوب نیست. نزدیک مقایسه شد، ولی با یه دید دیگه، با یه دید بنیادی دیگه. اگر فلانی رفته تو این سن ازدواج کرده، تو این سن این کار کرده اون کار کرده، لزوما شاید این خاک من نیست. اگر رشته حسابداری، رشته مالی، رشته اقتصاد، فایننس، رشته درآمدزاییه و رشته خیلی خوبیه، تو این نقطه کره زمین خیلی تقاضا داره، لزوما رشته باب میل من نیست. اگر این فرد برای این شخص خوب بوده و اینا بسیار بسیار موفق شدن و خوشحالن، لزوما اون فرد برای من هم خوب نیست. بنابراین خاک ما بسیار بسیار مهمه که برای خود ما باشه تا بستر رشد رو مهیا کنه. پدر بنده هفته گذشته یه گلدون گل گرفته بود. گفتم پدر خاکش رو خودت ریختی؟ گفت از کجا فهمیدی؟ گفتم این خاک این گلدون نیست، این گل داره با من حرف میزنه. بابا این شله، این الان این خاکش این نیست، بی خود کرده. خاک تو خونه رچن برای چیختن باید تو همین رشد کنه. پس این قانون زندگیه. الان چی شد؟ 4 تا شاخه داشت، 3 تاش نیست. 2 ماه دیگه اون یکیش هم نیست. چرا؟ چون اصل زندگیه، قانون زندگیه، نمیتونی به زور درستش کنی. این که همه رفتن تو فلان کشور موفق شدن، تو هم باید بری اونجا تحصیل کنی موفق بشی، این خبرها نیست. قانون زندگی جبر زندگیه، اصول زندگیه، نباید تخطی کنی، باید احترام بذاری. مواد خیلی ریخته، باید حواست باشه که دقیقاً مطابق همون عمل بکنی. یعنی من باید انقدر حواسم باشه که آقا من تو این دانشگاه نمیتونم پرورش پیدا کنم، نمیتونم رشد پیدا کنم، تو این شرکت اجازه رشد به من نمیدم، من تو این شرکت حالم خوب نیست، انرژی خوبی نداره، شادمانی ندارم، نشاط ندارم. بستر رشد از خاکه. اگه خاک درست نباشه هی آب بریز، هی نور بده، درست نمیشه. اصلا بیس خاکه، بیس خاکه. حالا چند وقت یه بار گلدونا رو میان چیکار میکنن؟ خاکش رو زیر رو میکنن، درسته؟ ولی این کار رو خیلی با حساسیت انجام میدن. طوری این کار رو انجام میدن که به ریشه آسیب نزنه. اگه به خاک اون قسمتی که ریشه هست رو دست نمیزنن. برای همین میگن بعضی از آدم‌ها ریشه دارن. اگه خاکتو پیدا کنی ریشه دار میشی، اگه خاکتو پیدا نکنی ریشه دار نمیشی. اگه خاکت خاک خودت باشه، علاقت باشه، عشقت باشه، تو اون کار، تو اون حرفه، تو اون رشته، با اون فرد، تو اون شرکت ریشه دار میشی. و حالا بعد از چند وقت که میخوای خاکت رو زیر رو بکنی، یه نفسی بکشه این گل، یه نفسی بکشه این آدم، باید طوری این کار رو بکنی که به ریشت آسیب نزنی. بنابراین چند وقت یه بار ما باید خلوت کنیم، هر جایی که دوست دارید، هر جایی که حس آرامش دارید، تمرکزتون زیاده، درگیر چیزای بی اهمیت نمیشید، قشنگ خلوت کنید، یه مقدار با وسواس خاکتون رو چیکار کنید؟ تکون بدید. یک مقدار بعد از یه مدتی که توی ظرفیتی، توی ظرفی، توی گلدونی یه گل رشد پیدا میکنه، خاکش میشینه. یه مقدار باید خاک اضافه کنید. خاک اضافه کردن، دانش رو باید اضافه کنی، مهارت رو باید اضافه کنی،
آگاهی رو بایستی اضافه بکنی. اگر این گل میخواد از این گلدون بره تو گلدون بزرگتر، باید چیش اضافه بشه؟ آفرین آفرین، 20 امتیاز مثبت، 3 تا چراغ سبز، خاکش اضافه بشه. پس نمیشه یک فردی توی پستی، توی مقامی، توی منصبی بخواد ارتقا پیدا کنه دانشش زیاد نشه. نمیتونه یک فرد خاصه ای داشته باشه از زندگیش که این چه وضع زندگیه که من دارم، بذار ماشین بهتر، خونه بهتر، همسر بهتر، چشمم روشن، فرزند بهتر داشته باشم، روابط بهتر داشته باشم، مسافرت بهتر برم، تفریح بهتری انجام بدم، ولی خاکم رو زیاد نکنم. این نمیشه، این قانون زندگیه. اگه درآمد بیشتر میخوای یعنی چی؟ یعنی این گلدون، این ظرف زندگیت، این چیزی که داریش توش، این اسکیلی که توش داری زندگی میکنی، این برات کوچیکه، میخوای بزرگ بشی، باید برگردی به طبیعت. یهو نمیتونی بزرگ بشی. شما الان این گلا رو نمیتونید به یک مرتبه بذارید توی گلدون خیلی بزرگ. گلدون یک مقدار بزرگتر، هم ارتفاع هم حجم، هم ارتفاع هم حجم. یعنی وقتی آدم میخواد رشد پیدا کنه، هم باید عرض زندگیش بزرگ بشه، هم طول زندگیش بزرگ بشه. یعنی هم باید تو زمینه‌های مختلف دانش آگاهی و مهارتش رو، هم باید تو همون زمینه‌ای که بوده باز تخصصی تر، داناتر، باهوشتر، آگاهتر، با تجربه تر، با مهارت تر. بعد اضافه کنه. اگه اضافه نکنه چی میشه؟ گلدون اضافه گذاشتیم با همون خاک و این میره اون تو میشینه، دیگه نمیتونه رشد کنه، این کج میشه، میفته. برای همینه که طرف بهش یه شبه پول میرسه، ارث میرسه، مقام میرسه، منصبت میرسه، یه ماشین خوب میرسه، فردا خبرش میاد طرف با ماشین پرش زد توی درخت به اصطلاح خیابون ولیعصر، حیف اون درخت زد، خودشو کش. طرف تو این پست و مقام 2 سال موند، فلان اختلاس صورت گرفت، ظرفیت نداشت دیگه، خاکش رو اضافه نکرد، تو فلان منصب و قدرت نشست، نتونست ایجاد بکنه، خودش هم زد خراب کرد. کج میشه، قانون طبیعته، دست شما نیست، به زور نمیتونی صاف نگه داری. پس حواستون باشه، لزوما هر تغییری تغییر درستی نیست. دوباره خاکش اضافه شده، گلدونش بزرگتر شده. اولین کاری که یه گل بعد از تغییر گلدونش انجام میشه، میبینید داخلش چیه؟ آفرین، کپ کردنه. میگن به اصطلاح گل کپ کرده. چی شده؟ آفرین، رشدش یه ذره گیج میزنه. انگار داره ارزیابی میکنه که تو این ظرفیت جدید، تو این محیط کار جدید، تو این ماشین جدید، با این شرایط مجردی شد متأهلی، با فرزند جدید، انگار داره شیشو بش میکنه، انگار داره ارزیابی میکنه این تصمیم درست بود، این تغییر درست بود. تغییر سریع صورت نمیگیره، یه مدتی ثابته. بعد از یه مدتی اگر اصول طبیعت رعایت شده باشه، یعنی به میزان درستی گلدون افزایش پیدا کرده باشه، به میزان درستی خاک افزایش پیدا کرده باشه، و اتفاقا زمانی که گلدون عوض میکنی خاک میریزی، نیاز به خاک جدید به تبع ته‌نشین شدن چی میشه؟ زودتر میشه. این الان وقتی گلدونش عوض کنم، نیاز به خاک جدیدش سریعتر میشه تا اینکه 2 سال پیش خاک ریختم بهش. متوجه عرض بنده هستید؟ یعنی وقتی که جایگاه تغییر میکنه، ظرفیت عوض میشه، سریع بعد از 2 ماه دوباره باید خاک بریزی. اینا همه چی میشه؟ استادای زندگی میشن. اینا همه راهنمای خوب میشن. یکی از چیزهایی که باعث موفقیت انسان میشه، باعث میشه که انسان نسبت به تایمی که زندگی کرده، همسناش، هم نوعاش، پخته تر، آگاه تر، داناتر، خوشحالتر، خوشبختتر، موفقتر، همیناست. داره از این راهنماهایی که طبیعت در اختیارش گذاشته استفاده میکنه. اینا رو به عنوان اصول زندگی بپذیرید. اگر میبینید که یک گلی تو خاک خودش نیست، سریع خاکش رو عوض کنید. نذارید تو خاک نامناسب زندگی کنید، چون دارید زندگیتون رو میسوزونید. اگه میبینید شرکتی که توش کار میکنید، ماشینی که دارید، خونه‌ای که دارید، لایف استایلی که دارید، زندگی که دارید، دوستی که دارید، همیاری که دارید،
همکار، هر چیزی که میبینید با خاک شما نیست، این رو سریع‌ترین حالت ممکن بیایید عوضش بکنید. چون مادامی که این عدم تغییر رو انجام بدید، شما نه تنها رشد نمی‌کنید، بلکه بستر آسیب به خودتون رو هم دارید فراهم می‌کنید و دقیقاً بستر آسیب به خودتون داره این رو تو خودتون نشون میده. حالا یکی برونگراست نشون میده، یکی درونگراست نشون نمیده. یکی از تو داره آسیب میزنه، آسیب رو چند سال دیگه معلوم میشه، یکی در حال حاضر بدنش ضعیفتر، سریع داره آسیب رو بهش نشون میده. اولین چیزی که توی بدن من ضعیف باشم، اولین چیزی هستش که به من این آسیب رو نشون میده. عجب جمله فلسفی شد. یعنی اگر من صدام ضعیف نسبت به کل بدنم، دارم آسیب به خودم میزنم، اولین چیزی که آسیب میزنه صدای من تغییر میکنه. اگه اعصاب من ضعیفه و اعصاب ضعیف من ضعیفترین چیزیه که من تو بدنم دارم، بنابراین به آنی که خاکم درست نباشه اعصاب من ضعیف میشه. اگر من زانو درد دارم و زانو درد من مهمترین آسیب من تو زندگیمه، به آنی که خاک من نخونه زانو درد میگیرم. بنابراین نشونه های این که به خودتون دقت کنید که بستر رشد مهیا شده، شادابید، خوشحالید، رشد میکنید، جوونه جدید میزنید. اینو وقتی دست میزنی میفهمی حالش خوبه یا نه، یعنی میزان سفتی و شلیش رو متوجه میشی که اگر خاک باشه اصلا با هیچ آبی و با هیچ نوری این گیاه سفت نمیشه. قوی هستی تو خاکی که هستی، قوی هستی تو شرکتی که هستی، تو زندگی که داری، تو مسائلی که قوی وایستادی، محکم هستی. اگه خاک خودت نباشه شما شل وامیستی، یه گیاه شل وامیسته. حالا دلمون نیومد این رو به صورت واقعی نشون بدیم. گیاه شل وامیسته، شل وایسته با یه باد سرعت بالا سریع چیکار میکنه؟ میفته. ولی وقتی خاکش باشه با بادی که با سرعت بالا بزنه نمیتونه از خاک درش بیاره. ولی اگر ریشه نداشته باشه که خاکش نباشه، با اولین طوفان، با اولین دست زدن از خاک میاد بیرون. ای بابا اینم داره میاد بیرون. اینا همه جبر زندگیه دیگه. یکی اومد خواست از ریشه درت بیاره، از خاک درت بیاره، ببین نمیشه. ولی این اگه خاکش نباشه 3 سود در میاد. اگه بارون شدید بزنه، بارون بیاد همه رو خیس میکنه، اما بعضی‌ها رو با سیل میبره. این اگه خاکش قوی باشه، خودش قوی باشه، آسیب پذیریش کمتره، کمتر آسیب میپذیره، بیشتر میتونه دوام بیاره. وقتی کسی خاکش نباشه آسیب پذیرتره. پس با 2 تا ناراحتی، 2 تا مشکل، 2 تا عدم پرداخت حقوق استعفا میده میره. حالا من میخوام از این ماه بچهای روز رو تست کنم. خاکشون هست یا نه؟ همه موافقن. ببینم حقوق ندیمم خاکش بوده باشه یا نه. اگر من همسرم خاکم باشه با 2 تا مشکل، آخه خدا رحمت کنه تمام رفتگان رو. من شوهر خالم 35 سال خالم رو نگهداری کرد تو بدترین شرایط. خاله‌ای که قد 190 داشت، بسیار زیبا بود، بسیار خوشبیان، با اعتماد به نفس، زیبا، عالی. بنده خدا به یه بیماری دچار شد که مجبور شد ازش 35 سال نگهداری کنه و حیوانی زودتر از خالمم فوت کرد. بگو حالا یه ویدیو آموزشی گذاشته، اشک ما رو در آوردی. و بعد خالمم دیگه نتونست زندگی بکنه. این انقدر دوستش داشت، انقدر خاکش خاک درستی بود، انقدر این پیوند زیبا بود که تو بدترین شرایط و سخت‌ترین شرایط زندگی مثل کوه با هم دیگه وایستادن زندگی کردن. ولی الان ما داریم زندگی ها رو نگاه میکنیم، میبینی چه بد شده خواهر. تا یه مشکل کوچیک میاد، من رفتم خونه بابام، چرا جواب منو دیر دادی فلان، چرا بهمان شد فلان. بعد میگن قدیما یه چیز دیگه بود. چرا؟ چون خاک نزدیکتر بود. چرا؟ چون گیاه کوچیک بود. گیاه کوچیک راحت‌تر منعطف‌تره، راحت‌تر پذیرشش بالاست، راحت‌تر میتونه اخ بگیره.
برای همینه که وقتی میخوان پیوند بزنن دو تا درخت رو، مثلا نمیدونم چه اصراریه، مثلا این کار آدم هم انجام میدن، مثلا میاد گیلاس رو با آلبالو پیوند میزنه، میگه تا نهاله پیوند بزن، نمیذاره یه درخت 50 ساله رو که بره پیوند بزنه، که میگه این پیوند نمیپذیره که. برای همین تا سنش کمه، اون موقع سنها کم بود، خاکا نزدیک به هم بود، بالاخره انعطاف پذیری بیشتر بود، با هم دیگه توی خاکی بالاخره رشد پیدا می‌کردن. حالا اگرم خاکش نبود که نمیتونست بیشترین رشد خودش رو تو زندگی ببینه، چون خودش نمیدونست بهترین خودش چی بود و چون نمیدونست که نمیدونست، راحت زندگیشو میکرد. این قسمتش سنگین شد ولی عجب حرفایی شد. زندگی دیگه، قانون زندگی، کاریش نمیتونی بکنی. پس اگه رشته‌تون رو دوست داشته باشید، کارتون رو دوست داشته باشید، با تمام مشکلات رشته و حرفتون کنار میاد. میگه چه شکلی میتونی پشتیبانی بکنی شبانه روز؟ چه شکلی میتونی که روز تعطیل کار کنی؟ این کتابخونه ملی به عنوان یکی از مراکزی که کمترین تعطیلات رو داره، عید نوروز و عاشورا تاسوعا تعطیله، ولی پشتیبانی ما این ایام و این روزها هم بازه. چطور میشه؟ خاک پیدا شده. این خاک عشقه، این خاک علاقه است، این خاک رسالته، این خاک خودش داره من رو تغذیه میکنه. این کار کمک کردن، دست گرفتن، موفق کردن، خوشحالی ایجاد کردن، افزایش رفاه، کیفیت زندگی دیگران ایجاد کردن، مثبت کردن سبد سهام عزیزان، تغییر نگاهشون، تغییر دیدگاهشون، تغییر منششون، این باعث میشه من به عنوان یکی از موجودات کره زمین، این خاک من باشه. من دائم خاکم رو بتونم بزرگتر احساس کنم، تغذیه‌ام قوی‌تر بشه، انرژیم بیشتر بشه و انگیزه‌ای که پشت تمام حرفا و رفتارهای ماست از یک جا نشأت میگیره، از یک جا سوختش تأمین میشه. این سوخت ناشی از چیه؟ عشقه. احساس میکنم منم مثل این گیاه دارم به طبیعت خدمت میکنم. احساس میکنم منم از منیتم جدا شدم، عضوی از این عالم هستی شدم. احساس میکنم با این که هستم دیگه نیستم. اینایی که میگویی یعنی چه؟ اینا خیلی قشنگه، اینا احساسای بسیار بسیار زیباییه. بنابراین قوی وایسادم. به 4 روز منفی شدن، به رکورد بدترین اتفاقایی که به وجود اومده، تو بدترین شرایط، نه تنها شل میشم، نه تنها نمیافتم از گلدونم بیرون، نه تنها کارهای عجیب غریب نمی کنم، محکمتر، قویتر، استوارتر، بیشتر پشتیبانی میکنیم، بیشتر کمک میکنیم، تو شرایط سخت بیشتر حمایت میکنیم. خاک پیدا شده و برای تک تک نوجوانا و جوانای نازنینم و تمام افراد کره زمین آرزو میکنم هر چه سریعتر خاکشون رو پیدا کنن. خیلی از بزرگترین دستاوردهای این دنیا در سن 70-80 سالگی میسر شده. خیلی از افرادی که تو این دنیا دارن زندگی میکنن تو سنهای خیلی بالا خاکشون رو پیدا کردن. مکدونالد بین 60 تا 70 سالگی پیدا کرد خودش رو که دوست داره بره چیکار بکنه؟ مرغ KFC رو بزنه. دیگه چه مثالی دارید از 60 70 80 ساله؟ آفرین. محمد جان شما 4 تا مثال بگو داداش. آفرین. تو سن چند سالگی؟ و اونجا شروع کرد اون کتابای هری پاتر رو نوشت. فیلم هری پاتر هم دقیقاً تو همون ایستگاه ها شروع شده. آفرین. این سن 40-50 سالگی. منم چقدر دوست داشتم، من کتاباشو میخوندم، بازیش هم انجام میدادم. دیگه کی؟ وارن بافت. تو چه سنی؟ آفرین. خاکشو دیر فهمید ولی پیدا کرد. ولی اون کسی که نوجوان و جوونه پیدا بکنه چی میشه؟ کیف میکنه، لذت. آفرین. حد اکثر استفاده از زندگیش رو میبره. بنابراین توجه به خودمون مهمترین چیزه.
تو اصل اول مقایسه نکردن به این نتیجه رسیدیم به خودمون توجه کنیم، تو اصل دوم خاکت رو پیدا کن باز به این نتیجه رسیدیم باید به خودمون توجه کنیم. هرچی اصول رو بررسی بکنیم به این نتیجه میرسیم که خودمون رو پیدا کنیم. بعد به این جمله قشنگ میرسیم خودشناسی خداشناسی است. از کجا متوجه بشیم خاکمون رو درست انتخاب کردیم و این سختی مسیریه که باید تحملش کنیم و صبر بکنیم تا به خواسته اصلیمون برسیم، و یا اینکه کلا خاک اشتباه. این خیلی نقطه مهمیه که ما یک صبوری داریم میکنیم ولی اصلا خاک اشتباهه. اینو از کجا بفهمیم؟ میدونی چرا فهمیدن این موضوع سخته؟ چون تو طبیعت هم سخت میفهمی. یعنی شما زمانی که حالا بنده متاسفانه اینو فهمیده بودم که یه سری از کسانی که در زمینه گل فروشی دارن زحمت میکشن به عمد این کارو میکنن. چون شما که میری گلدون بخری که دستگاه همراهت نمیبری که خاکش رو ارزیابی کنی، که این به عمد خاک اشتباه ریخته که شما 3 ماه دیگه دوباره پاش بیای گلدون جدید بگیری. متاسفانه و این چقدر کار بدیه که من زندگیمو بذارم روی این که یه موجودی رو نابود بکنم تا امرار معاش کنم. که اون گل فروشایی که تشخیص میدادم این کارو میکردن زندگی‌های خوبی هم نداشتن. اون گل فروشیایی که احساس میکردم این کارو نمیکنن متوجه میشم زندگی‌های خوبی میکردن. حالا عرض بنده اینا نیست. سوال خانم لکه از کجا بفهمیم؟ واقعا سخته، چون نمیشه دقیق بفهمی که الان این عدم رشدت، این شل شدن تو زندگیت، این بی انگیزه شدن، این بی هدفه، این بی تحرکیه به خاطر خاک اشتباهی یا نه به خاطر خودته. چون تو قوانین بعدی به بحث نیازهات رو برس میرسیم. این الان شل شده، این همین الان شل شده، تو رو ابوالفضل آقای امنی بگید آب بده، ولی این به خاطر خاکش نیست، این به خاطر آب ندادنه. این تشخیص پس ممکنه نیازهای دیگه‌تون رو رسیدگی نمی کنید، تو خاک درستی هستید. ممکنه تو خاک اشتباهی هستید ولی چون نیازهای دیگه‌تون دارید رسیدگی میکنید تو کوتاه مدت حالتون خوبه. من تا به این سن، به این درجه جهانبینی که رسیدم، فقط پاسخ این رو میتونم تو عشق بدم. یعنی اگر کاری که، حرفه‌ای که، رشته‌ای که عاشقانه دوستش داری یعنی خاکته. اگه عشق نیست توش یعنی خاکت نیست. حالا خود نشونه این که عاشق شدی یا دوست داری یا هوسه خودش یه بحث دیگری است. بنابراین واقعا این تشخیصش سخته و جالبی سخت‌تر از همش چیه؟ سخت‌تر از همش چیه؟ هر کی باید برای خودش پیدا کنه، ولی یه سری از افراد میتونن راهنماییت کنن که برای من راهنما نقش بسیار مهمی رو داشت. هم اساتید دانشگاه، هم خانواده، هم دوستا میتونن راهنماییت کنن ولی نمیتونن دقیق بگن. خودت باید پیدا کنی که این رشته، این کار، این حرفه خاکته یا خاکت نیست. ولی واقعا سخت و هر چی سریعتر اینو بفهمید بهتره. پاسخگوی 894 بفرمایید. سهیل هم بچه سوال داره بهش رد بدید. جا این موضوعی که گفتید و در رابطه با خاک با نتیجه نمیشه سنجید؟ که مثلا یه شخصی داره یه کاری انجام میده، علی‌رغم اینکه نتیجه نمیگیره همچنان عاشقونه اون کار رو انجام میده و مداوم میره جلو تا وقتی که به نتیجه برسه. آفرین. آیا با نتیجه میشه این رو مثلا فهمید؟ دقیقاً. یعنی عشق دیگه، یکی از نشونه‌های عشق چیه؟ تداومه، استواریه، پایداریه. هر چقدر حالش بد میشه میره سراغ هم. حالا میرسیم به عشق، میرسیم تشتک پروم میشه. سوال سوالای خوب میپرسه اتفاقا. نه یه چیزی میخواستم بگم دقیقا به صحبت بچه‌ها مربوطه به نظرم. من فکر میکنم یه چیز درونی، حالا حداقل برای انسان‌ها، خب که به قول شما تو طبیعت هم هست 100%، ولی یه چیز درونی وجود داره فارغ از نتیجه. اینکه حالا شما یه کاری میکنی نتیجه میگیری یا نمیگیری دلیل بر خوب بودن اون کار یا خاک، یعنی خاک خوب بودن به نظر من نیست. یه حس درونیه که اونو تجربه وقتی میکنی
میفهمی که حالا چه نتیجه گرفتی چه نتیجه نگرفتی، تو جای درست خودت وایسادی یا نه. دقیقاً. یعنی من فکر می‌کنم خیلی نتیجه گرا نمیشه بهش نگاه کرد. نه، ولی بهت بگم اگه درست باشه قطعا نتیجهشو میبینی ها. اصلا شک نکن نتیجهشو ببین، چون هر چیزی تو طبیعت تداوم، استوار و پایداری داره به نتیجه میرسه. به نظرم اگه دقت بکنیم به این مسیره، دقیقا مثل طبیعته. طبیعت هم اینجوری نیست که گله 10 روز سبز باشه همه چیز خوب باشه، فردا صبح روز 11 ببینیم همش زرد شده. به مرور همه رو به ما نشون میده، فقط کافیه که گویایی رو حفظ بکنیم و نگاه داشته باشیم به مسیری که داریم. آفرین. و اینم من عرض بکنم که برداشت شما از به نتیجه رسیدن یه بحث فلسفی ها. برداشت شما از به نتیجه رسیدن یه بحث فلسفیه که دوباره تو ادامه یکی از قانونامون همینه ها. یعنی اصلا این گل که شما نمیتونی مثلا این گیاه ازش یه برداشت داشته باشی که گل و میوه میده و بگی هی داره تلاش میکنه رشد میکنه به گل و میوه برسه. اصلا قرار نیست به گل و میوه بده که، نه گل میده نه میوه میده. این یه بحث فلسفی خیلی قشنگیه، قوانینش هست بهش میرسیم. برای همین یکی از مشکلات ما اینه که نتایج رو اون چیزی که تو ذهنمونه متصور میکنیم به عنوان نتیجه، در صورتی که شما وارد یه کاری میشی، یه حرفه‌ای میشی، یه رشته میشی، یه شغلی میشی، یه شرکتی میشی، میفهمی این خاکت نیست، همین نتیجه است. یعنی همین که فهمیدی ازدواج کردی با این فرد اشتباهی ازدواج کردی، هر چی سریعتر متوجه شی و اینو قطعش کنی، یه نتیجه خیلی بزرگه، دستاورد خیلی بزرگه. من اگه یه ماشین خریدم وقتی میفهمم به درد من نمیخوره، لذت نداره، اذیتم میکنه، همین که سری بفروشمش یه دستاورد بزرگه. حالا تو اسکیل خیلی بالاش شما میبینید که طرف خودش رو فدا کرده به دستاورد برسه، یعنی هدفش این بوده که خودش رو از بین ببره تا به دستاورد بزرگی برسه، یعنی نیستیش از هستیش بیشتر دستاورد داره. بنابراین یه بحث خیلی فلسفی و قشنگی که تو ادامه یکی از قوانین ماست. قوانین زندگی رو میآموزیم، راهنمای زندگی رو میآموزیم و یاد میگیریم چگونه بهتر، زیباتر و قشنگتر زندگی کنیم. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. بریم سراغ ویدیوهای بعدی، قوانین بعدی رو هم بیاموزیم. خداوند مهربان یار و یاورتون باشه عزیزمی.